السلام علیکم. صبح بخیر. امیدوارم کہ مثل ہمیشہ ایک صبح سلامت، صبح خوش آغاز کده باشین انشاءالله. ما هم همیشه وری تمام احترامات خدا خدمت شما حاضرم. امروز دو موضوع را میخوایم گپ دیم. بله یک موضوع دو یا سه قصه منم. دیمنا موضوع شیز همی که دی روزا مردما درو تومن خریده رਹੀه. بله زروم گپ میسن. موگا که د پارټي بودی که د هیڅ بودم یک شعار میده دیگه کار د دستی اهل کار. اگرچه یک بلوغ احزاب سیاسی یا بلوغ سیاسی پارٹیاں ہم شعارها کی میده منارهای کی میزنه منارهایش هم برای فریبه. مو شما مینگرده دیگه عدالت هم کسایی که بیخی کرتا ٹھیکیداری عدالت ہے که موگا ما حکومت خدایی را برقرار کدم، ما عدالت خدا را برقرار منم، یا ما حکومت اسلام را یا حکومت قرآن را برقرار منم، امنا هم درو مردم را بازی میده شما مینگرده دیگه. ایک د تفصیل د باره سیستم حکومتی ایران هم گپ میزدم. طالبان کو تمام روز شما وش کدین که تمام کده زیاد پټکه دی روزا طالبان نه کی مولانا اسلام اعلان کی هفته 20 میلیون ډالر خرچه خو تبال از امریکا میگره که امریکا هم درو منافقت منه کی یک خرچه رو بلی طالبان بند کنه دیگه طالبان کئی مرده مگه پارسا دیگه اینمی شعار که است. مثلا یک دنه اکثر ما بسیار گاده داودم 7 سال پیش یک باکل یک مرتکر درو سر شکل منه پتری د دیس چیه یا پل د دیس چیه اس طرح وری یک چیز جوړ کده که مو د پاکستان ور اس طرح مگی سری مرتکر خون کده مگر سر کل کدو کی یاد ندری چی جبره نه امیالم امروز بسیار دیر میشه غدر دیر خونه میشه یک ماه دو ماه شاید شنه یا یک ماه شنه اما یک دنه ویڈیو جوړ کده بودم که مو گفتم هیچ کس حق نداره که او تر بیان بده یا او تر کار کنه که از دیست از او پورا قوم تاوان کنه یا پورا قوم د غضب گرفتار شنه. دمی روزا شما بینگرنین که پښتونخوا ملی عوامی پارټي د چمن جلسه کت بیانیه شي د بلوچستان بسیار زیاد نفرت پیلاو کت از او کستا بین اوغو بلوچ بسیار جنجالا پیدا شده که فیسبوک پورا انالی این نفاق را ما خبر ندارم که کس ختم میتن نمیتن اگرچه آدمای هوشیار امز پښتونا امز بلوچا کوشش داره که امی نفاق رمی نفرت که از خاطر امزی بیان پھیلاو شده یا تیت شده یا پیدا شده در وجود هم ده امیر از بین گبره لیکن تابال کو بسیار مشکل معلوم میشه. ما شما هم کوشش کنی که اتر بیان ندی وہ اتر عمل نکنی که از او پورا جامعه پورا سوسائٹی یا پورا قوم تاوان وال کنه. اگر دیات شما باشه ما یک نقل رگا کده بودم که وقتی که چنگیز خان نخواست بله خوارزم شاه حمله کنه. حال خوارزم شاه هم ترک بود، حال خویی بسیار بیاسی دوردراز و بسیار جدی و بسیار دقیق است که چنگیز خان هم مگفت ما ترکو منی ترک بزو مغول بود، عزرا هم ترک بود. عزرا خبر نہیں مجھے هیچ کس تبال پیدا نہ تھا لیکن نام عزرا اس کئی تبال ہزارہ شده نه. وقتی میخواست بله خوارزم شاه بوره دوباره حمله کنه آزرگو گفتک تو همیشه موری قتل عام رای زدی گریب چنگیز خان را پاوچی تیت پرک. یک سال بعد کہ وہ خوب آمادگی گرفت تیاری کرا پس ہمات کے پور کو بگڑا انتخاب خزاز را بگڑا باکول امیر خسرو فوت کرا بود. باکول امیر خسرو سردار یا خانی قبیله لاچین بود. بابی امیر خسرو 9 ساله بدک انام گفت اگر امی سردارم در جنگ چنگیز خان کشتش نه مضمو بے قوم نے خلاصہ یہ کوچ کا دراب دا ہند یہ باز امیر خسرو دا اونجی دا هند پیدا شد. دمزی حمله که چنگیز خان هر کار کرد بامیان را گرفتنه تنیست.
از اونجا کستا دختری بادشاهی بامیان از قرار نقلای زبانی که سینه به سینه د من از رسیده او زمان ما د یاد و بدی کو کتاب را حواله هم دادا بود مالو خزیان مرفته چنگیز خان دختری بادشاهی بامیان را بازی داد گفت اگر تو مراد شکست آتی خو مور نشان بدی بس ما تور بلدی بچی خو میگرم چون که او اردو وقت بچی چنگیز خان جوړ کوئی دختر رازی شکست آتی خور نشان داد چنگیز خان را گفت بامیان را د بہادری د جنگ تو شکست دادن نمیدن یازره بسیار بہادر قومه هیچ کس ارتبال شکست دادن نتنسته یک را داره که بامیان از خود خواهو نداره آوش 1004 طرف از کوم آیا فقط آوره بلی بامیان بند کنی بامیان شکست نخوره چنگیز خان هم امو رقم کد بامیان را آوشی بند کد ازی کستا بس مرد فوج بامیان حاضری بامیان مجبور شد که چیز کنه شکست کو تسلیم کنه خودش تسلیم شد چنگیز خان کلو فکر کد خب نقل دور دراز ننم کلو فکر کد دور برده بچه خو گریب دختری پادشاهی بامیان را گفت یک آدم که قد آتی خو غداری کنه یک آدم که قد پورا قوم خو غداری کنه آیا امو از ما شده میتنه یا نه خدایی نتیجه رسید که نه امیر آورد گروی بری تمام لشکر خو استاد کرد گفت تو قین هر کس کی از بابی خونش نه هر کس کی از قوم خونش نه هر کس کی از مردم خونش نه او از دیگه کس نمشه گردونی دختری بادشاهی بامیان را زد یعنی سر از دور قلم کرد یک وقتا دا سیرنا ہوتل یک سیمینار بود یا کنفرانس بود یاد منیه ازرگو دور ازا کم کم پروپاگنڈم کد بازی کسا د پښتونخوا حزب محمود خان اچکزئی شامل مشود قد ایچ ڈی پی بسیار سخت مطلب مخالفت خود اظهار مکد مو پیشتر روز شی جلسه داشتی دا ایچ ڈی پی او بسیار جلسه مو زمان بسیار کامیاب جلسه و بسیار کٹا کٹا جلسه مشود یک امپلیفایر هم یک از دوستا قد اسپیکرای بسیار کلان کلان خریده بود امو اسپیکرای خودون خوری استعمال کده دی بسیار کامیاب جلسه بود دیگه صبح چی مرا یک از افرادی حزب پښتونخوا انا بشنه میکرم بخی مشغل آدم از بنی ممه از جیب خو سی ڈی بور کده مر نشان دادا بعد ازی کی کانفرنس ختم شد مو ریسٹورانٹ ہماری مطلب نان خوردو پتی خدا رحمت کنا عثمان کاکڑ شہید عثمان کاکڑا موجود بود امی بشغل کہ مارا سی ڈی نشان دن گفتے نا سی ڈی ماں سی ڈی خود دنیا پوری دی بچی خبر میچی سی ڈی ہے گفت نا ای دی روزنا جلسه شما یا مو ازرگو که خد دایز بزمو شامل شده امونا امی پورا جلسه شما را ویڈیو شجور کده منی سی ڈی بریز مو اورده تاول مکده ما گفتم مارکس کی قد قوم خو احساس شده نمیتا نا جواب شمیر گفتم مارکس کی قد قوم خو نیه او غیر ازی کی برای بیگانه جاسوسی قوم خور کنه چغلیای قوم خور کنه خود دیگه هیچ کارم نمیتا نه این ڈاکٹر شریعتی هم گفته حالی هم او جلسه عام بود بلی سرک بود تمام دنیا وش کدو که یک ویڈیو جور کده ورده تور داده چیز کار مشه اینالی کجای همو آدمه اینالی یک اصل هدف یہ ہے نا امی روزنہ نقل میں کہ وقتی تو بری بیگانہ کار نہیں وقتی تو جاسوسی بیگانہ ہی امو بیگانہ واللہ کا پیش تو علف پڑتاو کرنا بخدا کا تور دو پیسہ ارزش بھی تو قد مردم کو غداری منی تو قد قوم کو غداری منی تو قدی کلانای کو غداری منی تو قد خاندان کو وقتی غداری منی ام دیگه آدم بیگانه امو دیونه یا امو خره امو چیز هستا که بینگرنه تو تمام زندگی قوم خوریله کده نوکری زنار کده امی چطور امو بلیز تو چی باور کنه د کدام حیثیت بلی تو باور کنه تور چی حیثیت بیده زیاد اینی کار رستو میکره اللہ دیگه جاسوسی کو من قوم تو کی خلاف از مویا کی مور خوش داره کی مور خوش نداره بس گراس خیرات دادان تو دادا بورا تو دا خیرات خوری مقتا کنه یالم یک نقلی سیمنا دمزی حوالا منم مگه یک دنه مرتکه یک دنه نرخورو داشت
دیگر نرخورو رکو شما خبرین که کار چیه نرخورو سو بگا ازان میدیا دیگار از خواب بیدار منه. علیکم سلام. نرخورو سو بگا ازان میدیا دیگرور از خواب بیدار نه. این کار نرخوریه. خوندیزی گفتگ والا تو بسیار بیکار استه تمام روز از امیدی خواب از مور خراب منی اس کو دیگه ازو نمیدی. این نرخورو گفتگ کی ارباب صاحب امی آزان هویت ازمایا آزان شناخت ازمایا امی که ما آزان ندم دیگه مر نرخورو کی بگا امی شناخت ما از بین مورا خوندیش گفت اگر دیگه تو آزان دادی بس تو حلال من خوش تو باشه که دیگه آزان نمی اون نرخورو چوب کد دیگه آزان نداد بسیار دیر آزان نداد باسی خوندیش ما دا تو چیز دیو زده تیره تو دان خب گرفته ششته گفت ایج کارم نمونی بیخی دیق کده تو ما از خاطر تو دیق شدم تو رو سنبال کدم بیخی دیق شدم بور شدم بیخی تو چی فایده داره که تو رو سنبال کنی تو چوب خاموش ششته تو مرا گفتی که دیگه ازو ندی خو ولی ما خو همون شناخت خو از خاطر از تو یلا کدم گفت نه از این بات تو کٹ کٹ کو اینر خورو اوقات چی تلخ گفتو ارباب صاحب او خونده ما گفت کٹ کٹ خو مچکک بنا ما خو مچکک نیم ما خو نرککم مچکگا گفت بازیای شیو تا بغیره دا کی کٹ کٹ دین جی بنا خیلی نه دیگه جای میده بس کٹ کٹ همیشه او مچکک بنا کی تخم میدیا بعد از تخم کٹ کٹ منا دنیا د سر کو بال نه خبر نه درا کی خیلی نه شیو 10-20 روپے بال نه میارسا بلدی یک دنا خیلی نه کیدت دنیا د سر کو بال نه کی کٹ کڑا سکی کٹ کڑا س ما کو مچکک دیم کی کٹ کٹ کن اونده جو تر خبر کدم دیگه کٹ کٹ نه کدی بس ما تر مخشم حلال نو مخرم تیگه چیه بلدی چیز تر سنبال کنم خس خرچه کنم تمام روز دانه بلدی تو بایرم تور نان تر کده بیدم خدا چیز خیل بیدم تو هیچ کارم نمونی چوب تمام روز میگردی نیست بقت گنگالی خرودی گالو گفت مرا حلال بنا باز از ترس کٹ کٹ شروع کرد کٹ کٹ کده تمام روز میگرده مردمم کی میگن از مادرش نم نیه شکل مکل ازی بقت در خوری لیه بقت مچکا گلی کٹ کٹ منا یک چند دیر کٹ کٹ کد باز خونده شمات اینال توقین وقتی که نوکری دیگرو شده نه چی کارا تر شونه امات گفت الله یہ کٹ کٹ از تو هیچ فایده نکد این قصد دانا که تو مخری قصد که ما بلیز تو خرج نمی قصد که وش مسنستویه تو رو سنبال نمی که تو ریگو شغال نقره کی ایگو قصد دوزی کده نبرا بلدی تو یک دن ریزا کوٹا جوڑ کدوم این چی فایده داره تو ایگو کار کردو که در ما فایده داشته باشه خورو گفت تو ما ازو میدادم شناخت ما ازو بود ام شناخت مر تو از ما گرفتی گفتی دیگه ازو ندی مردم را بیدار نکو بیلو مردم خواب باره تو چی مردم خواب رفتار بیدار منی بیلو که تمام خواب باره باز کی ازور بند کردم تو گفتی کٹ کٹ کو حالی که کٹ کٹ کردم تو میگی کٹ کٹ نکو ما چیز کار کنم گفت تو از این بات خیلی نبیدی خروج گفت جل الخالق از مادر شنکده او ارباب گفت نه ما از او سافتویر دروم نه ما از او هاردویر دروم که خیلی نبیدم این خیلی امکان نداره ما خو نرکاگم یار تو چوچا میتنی تو اولاد میتنی خود زیده میتنی که تو مارو میگی تخم بیدی قدر پٹ پٹ نکو چاکو بال کرده بیلیش گفتی نال تو حلال منم ولی گفت مرا خدا و رقم اور باب صاحب مرا خدا و رقم جورش نکده که ما خیلی نبیدم ما خیلی نداده نمیتنم چیز کار کنم خوندیش گفت دیگر ما خبر ندارم یا خیلی نمیدی یا تو حلال این انجینر خورو سرش درک شد گفت اگر ما روزی اول بلدی شناخت خو جان خو قربان مقدم
بلدے شناخت ہو یا استادگی مقدم، بلدے ہوویت ہو یا استادگی مقدم، ہم ہوویت خورا ہم شناخت خورا امر اعلان نہ مقدم دا گفت بیگانہ دا گفت ارباب امر ترک نہ مقدم یم روز اینی روز نمیرسیدم اینالی هم شناخت خو از دست دادم هم سر را از دست دادم شناخت خو از گاه از دست دادم علی سر رم از دست دادم خیلی نه خوبه زم ماتا دنه میتونم بدینی گبی آخر ازیه که یا خیلی نه بدی یا ما سر تو میزنم علی مرالال منا دیگه زوری کسا بلدے تنخواہ بلدے معاش بلدے پیسہ بلدے گو مہارات بلدے گو مقام اجتماعی بلدے گو عہدہ خوب د تفصیل نه مګم قوما کې بګم مردما پاره مشدیده بلدې چی چیزا هویت خورا شناخت خورا از دست میده دا آخر نه هویت ممنه نه سر خرو گفت از کش کی امروز اول که مر گفت شناخت کو از دست بدی هویت کو از دست بدی امروز روز ما استادگی مقدم هویت یا شناخت کو از دست نمیدادم امروز به خاطر دفاع هویت خود سر ما مورف سر گردون ما منٹی مکد گردون ما زده مشد سر ما منٹی مکد امروز مرا لال مکد امروز کشتا مشدم دنیا خو مگفت که آفرین ازی بلده هویت خو زندگی خور از داد آفرین ازی بلده شناخت خو زندگی خور از دست داد حالی چیز فایده داره حالی نه شناخت من نه سر من نه زندگی من هر چیز از بین رفت دیگه یکو یک نقل بود که دوستا یک بلوک گبایشی سر شما باید درکشتا باشه انشاءالله ما خبرم شما از ما کده بهتری مسائل را مفهمه کلو گبا سر شما درکشتا همزی سیده نقشتا که بلدیشم کدو بسیار پرست کندم گفتم دیگه دویمنا موضوع کیستا ابھی موضوعی خریداری تومن تازه کی امریکا قد ایران اردوشی چمبک دا چمبک شد وہ پٹکای سیاسی جدا ہے دیگه کی پٹکا بنا کی نہ بنا زوری آدما امیم روز کی بعد پروگرام رام کدوم یک آدم نم پٹکے سیاسی ور بازی خورده یکو تر بیان داده کی تمام حضرت خانش خراب نگرو دیگه ای پیسای د پاکستان خصوصا د کراچی د مختلف شاشارای پاکستان د کوئٹه واضح شد کی باین تومن بخرین تومن کسته صبح کا ڈالر برابر میشه اگر ایران شکست خورد یا اگر ایران قد امریکا یگو معاهده کرد تمام اساسای منجمد سرمایه های منجمدی ایران را امریکا واپس داد امریکا ای کسته ڈالر تومن کا ڈالر برابر میشه وہ زمان تومن کی بدت دمو زمان تازه تازه همی تر خاص بگی یاد منده 1600 کلدار شی 10 میلیون 1 کروڑ مشودک 1 کروڑ ریال مشودک نه تومن مشودک خلاصه همی تر مشود یا لیو د 10000 رسید 1 کروڑ د 10000 کلدار رسیده یا قوم ذرا فکر کنه کہ اقتصاد ایران را امریکا و اروپا بعد از انقلاب قد پابندیای خود زد دخاک رسل ما بارها شمار گفتم کسایی که غیتا پیدا نبود غیتا از دنیا نمدد مخالفت منامگا که تو ایتر کئی بودا 7 تومن تو دا کلدار پاکستان مشد داونیم کلدار دا کلدار مشد 1 تومن 1.5 کلدار مشد بچا تمام رفتت ایران نوکریای خیلک دا رفتت مزدوری مکد اسرائیل کوریا باقاعدہ ہندوستان امنا یہ کرتا قرارداد دست کاریگر از جگہ د حساب ہزارہ محمد ایران کار مکد دیگه وقتی اقتصاد ازی قسطا پریده گنال د کدام دلیل شما چورد مزدین د کدام دلیل امی اقتصاد بے بلغه بال مورد اگر حکومت ولایت فقی چپا شد و نفرت مردم ایران دقس کلو در ازی کی تومن را فورا کینسل نه دیگه د 2 پیسې نه میارځه دیگه د نیم روپیا تومن نه میارځه اگر ای فرض کو امی کو امریکا قدی اگریمنٹ منا اساسای شک منجمد اونار پس میدیا
قد ایران معاهده مشه تنگی هرمز ایران اتم بم خوره یورانیم غنی خورتاویل امریکا منا زیاد امکان داره ملایو بشار ولی اقتدار کو رقم اگریمنٹ کی بگی منا اگر اینا کت بس د کدام حساب د کدام بنیاد شما تصور بنین کی تو من قصدر بال بور 47 سال اقتصاد تنظیمی خورده الزیمی خورده بخیر کرتا زیر زمین رفته ای دا یک روز دو روز 4 روز 1 سال وقتی که تمام وسایل شده تمام سرمایه های شده اسرائیل قدی امریکا بمباری کا دس بین بر بری جور کدون چم 40 سال میں لگا کہ سمو خبر داریں نا لیکن سمو کجا توقع منین کہ ہمیں پیسہ واپس بال مرا مہربانی کی خود خورا دمزی بازی نہ دن پیسہ خورا یہ قمار اپن قمار ہمیں تمن ممن نخن ان میرا فقط بلدے برادری مگم سمور کہ پیسہ خورا پیسہ بشار دخواری پیدا مشخصن دمی زمان کس بچت ایج لمی تھا نا بچہ مجھے خرچ خانے خورا کنا ہم شمو ہم بچت خورا رفتہ تمن نخن سلامت بشندار ساری دنیا کیسے انشاءاللہ روزی خوش داشتہ بشند